این اطلاعات جهت کمک به شما درباره رسیدگی به درخواست تجدید نظر پناهندگیتان ارائه می‌گردد. پرونده شما به دادگاه تجدید نظر ارجاع داده شده است. شما برای پناهندگی درخواست داده‌اید، اما هوم آفیس بریتانیا که درباره تقاضای پناهندگی تصمیم می‌گیرد، با درخواست شما مخالفت کرده است. شما یا مشاور حقوقیتان به آن تصمیم اعتراض کردید چون معتقدید که اشتباه است. حالا قرار است یک قاضی مستقل در دادگاه اداری بدوی به درخواست تجدید نظر شما رسیدگی کند. این دادگاه اداری کاملاً از هوم آفیس مستقل است. جلسه دادرسی فرصتی است برای متقاعد کردن هوم آفیس به تغییر تصمیم اتخاذ شده و موافقت با درخواست پناهندگی شما. من و دوستانم روند تجدید نظر پناهندگی را تجربه کرده‌ایم. اینها اطلاعاتی است که آرزو می‌کنیم در آن زمان داشتیم. امیدواریم این اطلاعات نگرانی شما از رفتن به دادگاه را کاهش دهد. می‌دانیم که نگران نتیجه دادگاه تجدید نظر هستید و شاید دچار ترس، سردرگمی و اضطراب باشید. اینها طبیعی است. امیدواریم دانستن آنچه باید انتظار داشت موجب اطمینان شما گردد. گرچه تجدید نظر می‌تواند خیلی چالش برانگیز باشد، رویه خود را حفظ کنید. آمادگی برای دادگاه تجدید نظر. مهمترین نکته آمادگی برای دادگاه تجدید نظر است. افرادی هستند که به شما کمک کنند، مثل مشاور حقوقیتان و گروه حمایتی محلی. مشاور به شما مشاوره می‌دهد و پرونده شما را آماده می‌کند. اگر مشاور ندارید، از یک گروه حمایتی بخواهید در یافتن یک مشاور حقوقی به شما کمک کند. یا از وبسایت لا ساسیتی برای این منظور استفاده کنید. مشاور اظهارنامه شما را آماده خواهد کرد. این اظهارنامه حاوی کلیه مسائل مطرح شده در نامه مخالفت با درخواست شما یا سوابق مصاحبه شماست. سعی کنید در نوشتن اظهارنامه به مشاور کمک و اطمینان حاصل کنید که دقیق باشد. از اصلاح اشتباهات موجود در اظهارنامه نترسید. حتما همه اتفاقاتی که برایتان روی داده را برای مشاور شرح دهید، حتی اگر متضمن بیان تجربیات بسیار تلخ و آزاردهنده باشد، مثل تجاوز به عنف، خشونت خانوادگی یا شکنجه. از مشاور بخواهید استدلال‌های قانونی را برایتان توضیح بدهد. اگر برقراری ارتباط به زبان انگلیسی برایتان سخت است، باید درخواست مترجم شفاهی کنید. مترجم شفاهی دادگاه فقط در دادگاه کار می‌کند. از مشاور بخواهید از قبل این موضوع را به دادگاه اطلاع دهد تا دادگاه یک مترجم شفاهی را برای حضور در جلسه دادرسی هماهنگ کند و نیز بتوانید خارج از دادگاه با وکیل خود صحبت کنید. اگر خانومی هستید که نمیتوانید در حضور آقایان صحبت کنید، مثلا به دلیل اینکه پرونده شما متضمن خشونت جنسی است، از مشاور خود بخواهید برای یک دادگاه که همه اعضای آن زن هستند درخواست دهد یا این موضوع را در فرم تجدید نظر خود ذکر کنید. دادگاه در این خصوص تصمیم میگیرد. قبل از جلسه دادگاه اظهارنامه و نیز دلایل خود برای پاسخگویی به موارد مطروح در نامه مخالفت با درخواست را مجدداً بخوانید. فکر کردن درباره سوالاتی که ممکن است در دادگاه از شما پرسیده شود بسیار مهم است. به ویژه درباره دلایل هوم آفیس برای مخالفت با درخواستتان فکر کنید. حتما از قبل نشانی دقیق دادگاه و نیز زمان و تاریخ دادرسی را بپرسید. اگر ساکن یک واحد مسکونی هستید که توسط هوم آفیس تأمین شده، می توانید یک بلیط را برای سفر به دادگاه اداری بگیرید. باید اعلان دادرسی خود را به دفتر حمایت از پناهجویان ببرید تا یک بلیط را برای شما بفرستند. آگاهی از آنچه باید انتظار داشت. آگاهی از آنچه باید انتظار داشت بسیار مفید است. در صورت امکان از قبل به دادگاه مراجعه کنید. شاید مشاور یا گروه حمایتی بتوانند در این خصوص به شما کمک کنند. شاید بتوانید به عنوان مستمع در یک جلسه تجدید نظر علنی حضور یابید. اگر کسی را می‌شناسید که تجربه حضور در جلسه تجدید نظر را دارد، در این باره با او صحبت کنید. فراموش نکنید که تجدید نظر فرصتی مناسب برای شرح پرونده‌تان در حضور قاضی است. ممکن است به صدور رأی به نفع شما بیانجامد. در روز دادرسی حتما به موقع در دادگاه حضور یابید. گرچه جلسه دادرسی شما به ساعت 10 صبح موکول خواهد شد، زودتر در آنجا حضور یابید. شاید در ظاهر دادگاه اداری شبیه دادگاه‌هایی باشد که در تلویزیون دیدید، ولی یک دادگاه جنایی نیست. در دادگاه اداری همه مورد بازرسی امنیتی قرار می‌گیرند. شما را از یک دستگاه فلزیاب عبور خواهند داد و وسایل شما را بازرسی خواهند کرد. این اقدام برای تضمین امنیت همه صورت می‌گیرد. از حمل اسپری، عطر، دئودورانت و آینه خودداری کنید، چون مأمور امنیتی دادگاه آنها را مصادره خواهد کرد. حضور خود را به مسئول پذیرش اطلاع دهید. سپس درب اتاق دادگاه منتظر بمانید. منشی دادگاه قبل از ساعت 10 بیرون آمده نام شما را خواهد پرسید
وکیلتان وکالت شما را در دادگاه بر عهده خواهد گرفت. اگر زودتر برسید شاید بتوانید به صورت خصوصی تر با وکیلتان صحبت کنید. سوال کنید آیا یک اتاق خصوصی وجود دارد؟ شاید لازم باشد چندین ساعت برای جلسه دادرسی منتظر بمانید، زیرا نوبت رسیدگی در روز دادرسی مشخص می‌گردد. دادگاه اقدام برای رسیدگی به پرونده ها را تا ساعت 4 ادامه می‌دهد. مواد خوراکی و نوشیدنی و نیز داروهایی که ممکن است طی مدت انتظار لازم داشته باشید را با خود بردارید. در خود دادگاه مجاز به خوردن چیزی نیستید، اما آب برای نوشیدن هست. بهتر است ذهنتان را فعال نگه دارید تا هنگام حضور در دادگاه هوشیار باشید. می‌دانیم که مضطرب خواهید بود، اما سعی کنید خونسردی خود را حفظ کنید. می توانید دوستان، اعضای خانواده یا سایر حامیان را با خود بیاورید. آنها می توانند به شما آرامش و قوت قلب بدهند. توجه داشته باشید که گاهی جلسات دادرسی به زمان دیگری موکول می گردد. حضور در جلسه دادرسی. یک راهنما یا مشاور شما را به جلسه دادرسی هدایت خواهد کرد. در جلسه دادرسی افراد زیر حضور خواهند داشت. شما، وکیل شما، البته اگر داشته باشید، قاضی مهاجرت و نماینده هوم آفیس که به هوپو نیز مرسوم است. همچنین ممکن است افراد زیر هم حضور داشته باشند. مترجم شفاهی در صورت نیاز شما، کارشناسان، شاهدانی که شما میشناسید و عموم افراد جامعه. در آغاز جلسه دادرسی، وقتی قاضی وارد می شود باید بایستید، مگر آنکه به دلیل معلولیت قادر به انجام این کار نباشید. قاضی همه را معرفی کرده روند دادرسی را شرح می دهد. قاضی مستقل است و مستقل از دولت عمل می کند. او وظیفه دارد درباره پرونده شما عادلانه قضاوت نماید. اگر به هر دلیلی راحت نیستید به قاضی اطلاع دهید. راحت باشید و مقداری آب بنوشید. در طول دادرسی، وکیلتان از شما خواهد خواست اظهارنامه خود را بپذیرید، یعنی موافقت خود را با اظهارنامه اعلام کنید. ممکن است وکیل سوالاتی را از شما بپرسد. سپس هوپو با طرح سوالاتی به بررسی پرونده شما می‌پردازد. این کار اصطلاحاً استنتاق نامیده می‌شود. با دقت به سوالات گوش دهید. اگر متوجه سوالی نمی‌شوید درخواست کنید که سوال تکرار شود. اگر پاسخ را نمی‌دانید بگویید نمی‌دانم. از روی حدس پاسخ ندهید. خوب فکر کنید و با صدای بلند پاسخ‌های واضح، مختصر و مفید بدهید. در صورت استفاده از مترجم در فواصل زمانی منظم صبر کنید تا او ترجمه کند. اگر متوجه منظور مترجم نمی‌شوید یا او چیزی را اشتباه ترجمه می‌کند، باید فوراً به وکیلتان یا قاضی اطلاع دهید. حتی الامکان پاسخ‌های کامل بدهید. گاهی سوالات واقعاً سخت است. در صورت صحبت درباره تجارب تلخ و رنج‌آور مثل شکنجه یا تجاوز به عنف یا خشونت خانوادگی در کشور زادگاهتان از کلمات دقیق برای شرح ماوقع استفاده کنید. حتی اگر بیان آنها سخت، ناراحت کننده یا شرم‌آور باشد. شاید لازم باشد اوضاع کشور زادگاهتان را شرح دهید. وظیفه هوپو بررسی صحت اظهارات شماست. شاید با شما مخالفت یا شما را به دروغگویی متهم کند. اگر به واسطه یک سوال ناراحت یا سردرگم می‌شوید، از هوپو بخواهید سوال را تکرار کند تا فرصت فکر کردن پیدا کنید. اگر هوپو پرخاشگر و بی‌ادب باشد، قاضی باید به او تذکر بدهد. ممکن است قاضی هم سوالاتی را از شما بپرسد. این تنها فرصت شما برای گفتگوی مستقیم با اوست، اما این فرصت در همه جلسات دادرسی پیش نمی‌آید. در صورت گفتگو با قاضی، او را با عنوان عالی جناب خطاب کنید. مجبور نیستید بایستید. قضات برخوردهای بسیار متفاوتی دارند. بعضی خیلی دوستانه و برخی رسمی رفتار می‌کنند. اجازه ندهید برخورد قاضی بر آنچه باید بگویید تأثیر بگذارد. اگر شهودی برای اثبات اظهارات خود دارید، باید در اتاق انتظار منتظر بمانند تا نوبت آنها برسد. اگر مایل نیستید یکی از شهود بقیه اظهارات شما را بشنود، به وکیلتان یا قاضی بگویید. در این صورت آن شاهد بعد از ادای شهادت دادگاه را ترک خواهد کرد. دوستانتان مجاز نیستند در جلسه دادرسی حرف بزنند مگر آنکه جزء شهود باشند. اگر آنچه روی می‌دهد را درک نمی‌کنید یا اگر برای رفتن به دستشویی به فرجه نیاز دارید، به وکیلتان یا قاضی بگویید. پس از استماع همه اظهارات و شواهد، هوپو علت مخالفت هوم آفیس با درخواست پناهندگی شما را شرح خواهد داد. وکیلتان دلایل نادرست بودن چنین تصمیمی را برای قاضی شرح خواهد داد. وکیلتان خلاصه اظهارات نهایی را ارائه خواهد کرد. شما فقط باید گوش کنید. اگر وکیل ندارید، خودتان باید خلاصه اظهارات نهایی را ارائه کنید. در پایان جلسه دادرسی. جلسه دادرسی می تواند بین 30 دقیقه تا چند ساعت طول بکشد. دادگاه معمولاً حدود ساعت 1 برای ناهار تنفس 1 ساعته خواهد داشت.
معمولاً قاضی رأی خود را در همان روز دادرسی اعلام نمی‌کند. در پایان جلسه دادرسی، قاضی زمان احتمالی دریافت رأی دادگاه را به شما خواهد گفت. در صورت عدم دریافت رأی ظرف 4 هفته باید با مشاور خود یا دادگاه اداری تماس بگیرید. آماده باشید، شاید جلسه دادرسی برایتان ترسناک یا پر استرس باشد. شنیدن اینکه یه عده درباره زندگی شما صحبت کنند سخت است. اینکه یه عده درباره آنچه برایتان روی داده سوال کنند رنج‌آور است. ممکن است از روند دادرسی راضی و خوشنود باشید یا خسته و ناامید شوید. همچنین ممکن است بیان دغدغه‌هایتان حس خوبی به شما بدهد. اگر فرزندانی داشته باشید، اکثر دادگاه‌های اداری خدمات مراقبت از کودک را ارائه نمی‌دهند. بعضی قضات اجازه نمی‌دهند که کودکان در دادگاه حضور یابند. توجه داشته باشید که همراه داشتن کودکان در دادگاه می‌تواند حواس همه را پرت کند. به علاوه، شاید نخواهید در حضور فرزندانتان درباره تجارب زندگی خود صحبت کنید. بهتر است که مراقبت از فرزندان خود را به یک شخص دیگر بسپارید. توجه داشته باشید که شاید جلسه دادگاه یک روز کامل طول بکشد. اگر فرزندان شما مدرسه‌ای هستند، از یک دوست یا خویشاوند مورد اعتماد بخواهید که در صورت تأخیر شما برای آوردن آنها از مدرسه اقدام کنند. گاهی جلسات دادرسی بعد از ساعت 5 تمام می‌شود. چنانچه ناچار باشید فرزندانتان را با خود به دادگاه بیاورید، از یک دوست یا خویشاوند بخواهید با شما بیاید و طی مدتی که در دادگاه هستید در اتاق انتظار از آنها نگهداری کند. کتاب‌ها یا اسباب بازی‌هایی را برای سرگرم کردن فرزندانتان بیاورید. بعد از دادرسی، شما یا مشاور حقوقیتان رأی دادگاه را دریافت خواهید کرد. صدور رأی ممکن است چندین هفته طول بکشد، زیرا قاضی باید کلیه شواهد را بررسی کند و دلایلی دقیق را برای رأی خود ارائه دهد. پس از دریافت رأی بلافاصله با مشاور خود تماس بگیرید. اگر دادگاه علیه شما رأی داده باشد و در صدد تغییر آن باشید، باید برای مجوز تقاضای تجدید نظر در یک دادگاه عالی ظرف مهلت محدود درخواست دهید. فقط در صورتی می‌توانید چنین اقدامی را انجام دهید که معتقد باشید قاضی مرتکب اشتباهی جدی شده است، نه اینکه صرفاً به خاطر اینکه با نتیجه دادرسی مخالف هستید. توجه داشته باشید که حتی اگر رأی تجدید نظر به نفع شما باشد، ممکن است هوم آفیس باز هم به آن اعتراض کند. فقط در صورتی میتواند چنین اقدامی را انجام دهد که معتقد باشد قاضی مرتکب اشتباهی جدی شده است. نتیجه هر چه باشد، میتوانید افتخار کنید که برای احقاق حق خود اقدام کردید.